سلام و صبح دوستان و رفقای همراه کانال شاز وایبز، به خیر و خوشی باشه. امروز یک شنبه 26 اپریل 2026 هست. اینجا یکی از محله های خیلی خوب در منطقه ریچموند هیل کاناداست، در استان اونتاریو، و آوردمتون که بعد از یک دوره سرد و وحشتناک برف و سرمای عجیب و غریب منفی 30 درجه و منفی 35 درجه بعضی شبا و اینطوری، امروز میخوام یه حس خوب رو ببینید از زنده شدن دوباره زمین، از زنده شدن دوباره درخت‌ها، از بهاری که داره اینجا شروع میشه که خب زمانش هم خیلی کوتاهه و میشه گفت که خیلی زود گذشت. دارم توی یکی از خیابونای ریچموند هیل و بخشی به اسم تورن هیل پیاده واسهتون همینطوری به قول خودمون ایرانی‌ها گست میکنیم و داریم میریم جلو و میخوام ببینید که چقدر سبز داره میشه همه چی، چقدر قشنگ داره میشه همه چی. نه اینکه بخوایم بگیم خوبه، نمیدونم اینطوری و اونطوریه، ولی حس خوبی داره دیگه توی این روزایی که واقعیت اینه که توی ایران شرایط هممون خیلی غیر پایدار و خیلی شکننده است. موضوع نه جنگ نه صلح، مردم از کشورمون توی شرایط سختی هستن، گرونی ها به شدت داره اذیتشون میکنه. خیلی از کسایی که ما میشناسیم و میشناختیم دارن بیکار میشن و خیلی از اتفاقات بعد که دوست نداریم حالا راجبش صحبت کنیم توی این حلقه و توی این فضا. میخواستم امروز ببینید و یه ذره حالتون خوب بشه. خیابونایی که به شدت بعد از بارندگی دیروز که خیلی بارندگی جالب و جذاب و زیادی بود، امروز به یک باره آفتاب در اومد. دوستان آسمون رو ببینید، این یه چیزیه که ما تو ایران خب کمتر میبینیمش. یعنی هوا تو ایران اصولا تو اکثر شهرها هوای تمیزی نیست، ولی اینجا هوا واقعا تمیزه. دلیلش هم خب مشکلی مشخصه، نه اینکه حالا بگیم اینا مدیریت خاصی میکنن و نمیدونم کار خاصی انجام میدن، نه، دلیلش اینه که اینجا تقریبا قسمت بزرگی از ایام سال بادهایی از سمت قطب میاد که همه چیز رو تمیز میکنه، یعنی هوا رو کامل تمیز میکنه. بارندگی اینجا خب بالاخره زیاده و دلیل میشه، ولی سیستم مدیریت آبشون خیلی جالبه. شما تو تمام شهر آب روی زمین نمیبینید، حتی در حین بارندگی های عجیب و غریب، در حین برف های عجیب و غریب، واقعیت اینه که نمیبینید. یه خونه خوشگلم بهتون نشون بدم وسط حرفم، ببینید خونه خیلی خوشگل نمیبینید و خیلی جذاب و جالب آب رو هدایت میکنن، مدیریت میکنن به لیکا، به دریاچه ها، و توی اونجا مدیریتشون میکنن، میدنشون میره توی سطح آب‌های زیرزمینی یا توی رودخونه ها، بعدش حالا به نایگارا وصل میشه و بعد از نایگارا به اقیانوس. و یعنی چرخه آب خیلی جالبی دارن، خیلی چرخه آبشون جالب، با اینکه سطح آب‌های زیرزمینی خیلی بالاست و نزدیک سطحه، ولی شما هیچ وقت آب تو مونده تو خیابون نمیبینید و این خیلی جالب. یه کوچه خیلی جالب واسهتون نشون بدم. یه چیز باحالی، اونایی که همسن من مثلا تو دهه 50 و اینا به دنیا اومدن، یه چیزی رو یادشونه، تو ایران دیگه الان تقریبا شاید نیست، تیر چراغ برق هایی که از چوبه. اینجا جالبه، اینجا عمده تیرای چراغ برق از چوبه، از همون چوبه. یعنی من یادت خاطرات خیلی گذشته، خیلی بچگی، مثل سنه که توی دهه 60 بود دیگه، دوران جنگ، خونه مادر بزرگم توی شهریار، روبروش یه دونه از این تیرچوبا بود و دیوار یه فاصله داشت که قد یه دونه توپ بود. نمیدونم کسایی که همسن سال من باشن یادشون میاد، ما یه بازی داشتیم بهش میگفتن لاتیری، یعنی با توپ میزدی که از فاصله دیوار تا اون جایی رو که به اصطلاح سد کرده بودی که حالا دوره ما این چوبای تیر چراغ برق بود رد بشه و هر کی مثلا
میزد جایزه داشت یه بار دیگه هم بزنه، اگه رد نمیشد اون وقت یکی میزد و این تعداد رو توی مدت زمانی میشمردیم و یه نتیجه میگرفتیم و مثلا کیف میکردیم. میخوام بگم که آدم با هر چیزی میتونه خاطره سازی کنه. بیایم به خودمون یاد بدیم توی زندگی چیزای سخت رو ببینیم، چیزای آسون رو ببینیم، از یه چیزایی لذت ببریم، در آن زندگی کنیم. در آن زندگی کردن نه اینکه زندگی رو وا بدیم، شل بدیم، کار نکنیم، نه، اینه که تو آن زندگی کنیم. هیچ کسی واقعا نمیدونه یه ساعت بعد، یه روز بعد، یه هفته بعد، یه سال بعد چه اتفاقی خواهد افتاد. اصلا هستیم یا نیستیم. خیلی از رفتنا بدون خداحافظی بوده، هممون میدونیم. یه ذره از این فضا استفاده کنیم و یه ذره لذت بریم. هوا هم گرم شده، ببینید مردم اومدن بیرون دوچرخه سواری میکنن، پیاده روی میکنن، میرن میان. جالبه این کامیونای اینجوری هم جز چیزاییه که خیلی جالبه. شما توی کانادا و کلا منطقه آمریکای شمالی آمریکا جنوبی میبینید، اما توی اروپا و آسیا کامیونا عمدتا مثلا دیگه این جلوشون به اصطلاح خیلی از ما ایرانی‌ها دماغ دیگه نداره. ما کامیونایی رو داریم که جلوشون تخته مثلا و اینجا متفاوته. سرویس مدرسه خیلی جالبه، حالا حتما دیدید توی فیلم‌ها و همه چی، ولی اینجا واقعا داره ازش استفاده میشه. میخوام یه چیز خیلی جالب بهتون نشون بدم. اینجا یه خونه و یه دریاچه عجیب غریبی هست که خیلی جذابیت داره، خیلی جالب. اون خونه که حتما تو فیلم میبینید اونجاش یه ویو دریاچه داره، مثلا یه چیز عجیب غریبیه. دوست داشتم که ببینید، حالا توی یه فرصت دیگه واسهتون از جلوش هم میگیرم. خیلی خوشحال شدم از اینکه باهاتون بودم. امیدوارم حال همتون همیشه خوب باشه، همیشه زندگی به مراد باشه، جیباتون پر پول باشه، سلامتیتون پایدار باشه، خودتون، همه کسایی که دوستشون دارید. و با بید مجنون تمومش میکنم. چند ساعت دیگه با بید مجنون از جلوی لیک